امشب در 24 هشدار علنی حاکمان جدید سوریه به جمهوری اسلامی. اردوغان هم میگه متحدان اسد عزادارن. عراقچی گفته هنوز برای قضاوت زوده. آنکارا شبه نظامیان کرد سوری رو تهدید به نابودی کرد. همزمان حاکمان دمشق از شروع گفتگوها با هیئت مشترک کردها خبر داده. ادامه مقاومت مدنی زنان در ایران در مقابل حجاب اجباری. بسیاری از دختران در شبکه‌های اجتماعی قوانین حجاب رو در اماکن عمومی به تمسخر گرفتند. و رقابت شرکت‌های بزرگ آمریکایی برای حمایت از ترامپ با وجود سابقه دشمنی. بسیاری از اونها برای تأمین مالی مراسم تحریف رئیس جمهوری جدید صف کشیدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه جدید سوریه به جمهوری اسلامی هشدار داده از ایجاد هرج و مرج در سوریه خودداری کنه. این اولین هشدار علنی حاکمان جدید سوریه به حکومت ایران درباره رویکرد تهران در قبال تحولات سوریه است. در همین حال بنابر بعضی گزارش‌ها حکومت سوریه خواهان دریافت غرامت 300 میلیارد دلاری از جمهوری اسلامی ایران به خاطر مشارکت در ویرانی‌های این کشور شده. همزمان رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه هم گفته متحدان بشار اسد در ازای از دست دادن اون حالا به فکر انتقامن. پیشتر رهبر جمهوری اسلامی گفته بود جوانان سوری برخاسته و مناطق تصرف شده رو پس میگیرن. امروز هم عباس عراقچی وزیر خارجه ایران تاکید کرده که زوده برای آینده سوریه قضاوت بشه. فعلا زود هست که قضاوت بکنیم. عوامل مؤثر زیادی وجود داره در سوریه که آینده این کشور رو تحت تاثیر قرار میده. به نظر من الان قضاوت کردن زود هست، هم برای ما هم برای دیگرانی که فکر میکنن که به هر حال اونجا پیروزی هایی به دست آمده. تحولات در آینده زیاد خواهد بود. حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن و علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوستن. آقای علیزاده، در حالی که بسیاری از کشورها دیپلمات‌هاشون را عازم دمشق کردن، حتی ایالات متحده هم نماینده‌ای فرستاده، تهران هنوز داره روی این قمار سرمایه‌گذاری میکنه که شاید دولت جدید عمر کافی نداشته باشه و بتونن حامیان تهران دوباره در دمشق دست بالا رو بگیرن. چقدر این قمار به نظرتون میتونه هزینه دیپلماتیک داشته باشه برای تهران؟ بگذارید از همین سخن آقای عراقچی آغاز کنم که گفتش که هنوز زود از قضاوت بکنیم، چه ما چه دیگران. خب پرسش این هستش که اگر زود از قضاوت کردن، چگونه است که رهبر جمهوری اسلامی قضاوت کرد سوریه جدید رو؟ گفتش که اینا ناامنی ایجاد کردن، وضعیت دانشگاه چنین است چنان هستش و جوانان خواهند آمد آنجا رو پس خواهند گرفت. ببینید مسئله اول این هستش که اگر انتظار تهران این است که دولت جدید در سوریه قضاوت نکنه رفتار تهران رو، شاید تهران بخواد باب مذاکره و دوستی رو بگشاید، خب خودشون هم نباید قضاوت بکنن. دولتی که به سر کار آمده و اتفاقا بسیار خوب رفتار کرده تا کنون. بگذارید من اینطور مسئله رو به بیان دیگه مطرح کنم. نگاه کنید وقتی که در همسایگی ایران طالبان به قدرت رسیدن، ادبیات جمهوری اسلامی عوض شد. گفتن نیروی اصیل منطقه. آقای خامنه‌ای گفت حاکمان محترم افغانستان، یعنی لحن عوض کرده بودن. اما در مورد سوریه این رفتار رو از خودشون نشون نمیدن. به حال سقوط دولت جمهوریت در کابل بودن، در همسایگی ایران. سوریه که همسایه ایران نیستش، نگرانی بسیار بزرگی را ایجاد کرد، ولی تهران رفت کنترل کنه طالبان رو، باشون روابط تجاری و چه که میدانیم. علت این که این تفاوت رفتار رو میبینیم این هستش که در مورد طالبان از یه سال و 2 سال قبل، وقتی که آقای ترامپ دور اول رفت توافق کنه که کشور رو میدیم دست شما، تهران فهمید که فضا عوض خواهد شد، آمد خودشو باهاش منطبق کرد. یعنی حدوداً 1-2 سالی فرصت داشت خودشو با وضعیت جدید افغانستان منطبق. اما در مورد سوریه یک بار طوفانی زلزله‌ای آمد، در 11 روز بشار اسد سقوط کردش. معلوم است که شخص آقای خامنه‌ای هنوز
خودش رو با فضای جدید هضم نکرد، تطبیق نداده، شرایط رو هضم و درک نکرده، گوارش نکرده. روی این حساب مواضعی گرفته که خب اگر دولت رسمی ایران بخواد خیلی خلاف رهبر حرف بزنه که خب در روبروی رهبر ایستاده، اگر بخواد در امتداد رهبر همین مواضع سفت و سخت رو بگیره، خب با دولت جدید سوریه حمایت ترکیه رو داره، حمایت آمریکا رو داره، حمایت بسیار کشور با در اونجا چه خواهد، این همه منافعی که در اونجا داشته از دست خواهد رفت. خلاص حرفمو کوتاه کنم و این که به نظر میرسه مانند کسی که بوکسنی که ضربه خورده به صورتش گیج گیج میزنه، الان تهران در وضعیت گیج گیج زدن هستش و هنوز هضم نکرده این تغییر ژئوپلیتیکی که در منطقه به وجود آمده. آقای اسدزاده، اگر همین روی کرد و بخواد تهران ادامه بده، چقدر این ریسک براش وجود داره که یک دشمن جدید در منطقه برای خودش بتراشه؟ هرچند همین الان هم خیلی روابط حسنه‌ای وجود نداره و از طرف دیگه ترکیه متحد مهم دولت جدید سوریه رو هم بیش از گذشته باهاش وارد نزاع بشه. اولا من با اصطلاح تهران موافق نیستم که آقای علیزاده. ما تهرانی نداریم، ما شخص آقای خامنه‌ای داریم و آقای پزشکیان هم چندون تعیین کننده نیست. خود همین امروز گفته من نمیتونم حرف بزنم. بنابراین شخص خامنه‌ای، بیت خامنه‌ای و الان هم خبرگزاری فارس اگر بپذیریم که از به اصطلاح سخنگوی غیر رسمی سپاه پاسداران و بیت خامنه‌ای هست، اعلام کرد که یک مثلثی درست شده ترکیه، اسرائیل، تحریر الشام. در این خط رو آقای خامنه‌ای اتخاذ کرده. بقیه هم به هر حال دوگانه صحبت میکنن، نمیتونن به این صراحت خامنه‌ای حرف بزنن که گفته جوانان غیور سوری پس میگیرن دولت جدید رو. اونا میگن نمیدونیم ولی اتفاقاتی در آینده خواهد افتاد. ظاهرا این که خامنه‌ای دچار یک به اصطلاح یک نادانی شده در تشخیص اوضاع و اون این است که نتونسته استراتژی ترکیه رو تشخیص بده. ترکیه این کاری که در سوریه انجام شد حاصل چند سال کار مداوم و استراتژیک سوریه است. ترکیه دو هدف عمده داره در سوریه. یکی این که بتواند این قسمت اعظم 4 میلیون آواره سوری رو که در ترکیه هستند به مملکتشون باز بگردونه به چند دلیل. یکی به دلیل مشکلاتی که در خود ترکیه هست، تورم و غیره. یکی این که از این سوری ها در حقیقت برای بازسازی آینده و برای سرمایه‌گذاری آینده در سوریه میخواد استفاده کنه. اغلب بچه‌هایی که در این 7-8 سالی که در سوریه به عنوان آواری زندگی کردن همه ترکی یاد گرفتن. اینا همه سرمایه انسانی است برای نفوذ آینده ترکیه. و این کاری که ترکیه داره میکنه در حقیقت توافق غرب رو هم داره. همین امروز وزیر خانم بیربوک، وزیر امور خارجه آلمان، که در حقیقت اوائلش اعلام کرده بود که ترکیه باید مواظب رفتارش با کردها باشه، کم یا بیش حتی با سختگیری اردوغان علیه کردها هم موافقت کرده. جالب این است که دیشب این هیئت دولت جدید سوریه جلسه داشته. در این جلسه تصمیم گرفتش تمام گروه‌های مسلح خلع سلاح بشن، همشون متحد بشن در ارتش. البته کردها نبودن و امروز اردوغان یه سخنرانی بسیار بسیار سختی علیه کردها کرده. گفته که یا اینها هم خلع سلاح خواهند شد یا اینکه با سلاح‌هاشون دفن میشن. یعنی در حقیقت اردوغان دو هدف داره. یکی این که مسئله کردهای شمال سوریه رو که در کنار مرزش هستند و نزدیکی حتی انسانی و خویشاوندی و سیاسی با PKK دارن، اینها رو نمیخواد بذاره که اینا یک واحد شبه دولتی مستقل و هر چیزی تشکیل بدن و برای این کار بسیار بسیار مصممه و در این کار هم در حقیقت موافقت ضمنی آمریکا و غرب رو هم داره. این واقعیت ها رو جمهوری اسلامی یا شخص علی خامنه‌ای نمیخواد ببینه. علتش این است که شکستی رو که اینها در سوریه خوردند
چیزی بیش از شکست، چیزی بیشتر نتایج جنگ 8 ساله ایران و عراق بوده. اینها سرمایه گذاری 44 ساله 40 ساله خودشون رو برای محور مقاومت به کلی از دست دادن. نه حزب اللهی در کار است، نه حماسی در کار است، نه اسدی در کار است، نه هشت شعبی عراق اعلام کرده است که دیگر دست به چین کارهایی نمیخواد بزنه، چون اونم تبدیل به یک گروههایی شده مافیایی که در درون دولت عراق ادغام هست و حاضر نیست منافع سیاسی و اقتصادی تو صف ایدئولوژی شیعه 12 امامی بکنه. مانده حوثی‌های یمن. حوثی‌های یمن هم که دیشب شنیدید آقای نتانیاهو چه گفت ما با اونها همین کاری رو خواهیم کرد، با رهبران حوثی‌ها که با هنیه کردیم، با حزب الله کردیم، با سنوار کردیم و اونجا رو هم از بین خواهیم برد. اینه که این واقعیت‌ها انقدر عیان هستند که آدم واقعا غمناک هست که چه کسانی تصمیم گیران اصلی سرنوشت جامعه ایران هستند. همه فهمیدن، ولی الان سخن از این است که تحریر الشام دست نشانده اسرائیل است و این ایدئولوژی هایی که بیش از 30 و چند سال آقای خامنه‌ای پراکنده میکنه و نتیجه هم جز این اوضاعی که ما فعلا میبینیم نداره. اینه که واقعیت ها انقدر سخت هستن که مجبور میشه روزی خامنه‌ای بپذیره یا اگر نپذیره باید عواقبش رو به اصلاح تحمل بکنه. ظاهرا هنوز نپذیرفته و شاید آماده هست مثل کارهای دیگری که سرنوشت ساز بوده در این جمهوری اسلامی، مثل اتمی که یک عده‌ای که طرفدار به اصطلاح سازش هستند یا طرفدار مصالحه هستند اینها رو به جلو بفرسته، یه راه حل دیپلماتیکی پیدا کنن، آخر سر خودش در کنار بیسته، موضع صریح نگیره و بگی که من از اول که گفتم اینها به ما به نتیجه نمیرسه. اینه که ما در یک وضع بحرانی که با سرنوشت مملکت اون ارتباط داره روبرو هستیم و یه بنبستی است که برای همه به وجود اومده. آقای علیزاده، فکر میکنید آنچه که وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته، آنچه که خود رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای گفته، بیشتر امید هست که حالا ایشالله که این دولت خیلی دوامی نخواهد داشت، یا فکر میکنید اقدام عملی هم خواهند کرد روی زمین برای بی‌ثبات کردن حاکمان جدید دمشق؟ ببینید پیامی که آقای خامنه‌ای فرستاده بود خیلی چجوری بگم، یعنی در ابرها حرف میزدش، یعنی پاش رو زمین واقعیت نیست. می شود گفت که آقای خامنه‌ای دچار هذیان گونی افت شده. اینکه بگوید که نیروهای نیابتی ما نداشتیم، مثلا اینا که شکستی هم که اتفاقا نیروهای نیابتی ما نبودن، خودشون می‌جنگیدن، خودشون هم شکستی خوردن، ضربه خوردن. اینکه بگوید که برای جوانان سوری میآیند و اینجا رو پس میگیرن، معلومه پاش روی زمین واقعیت نیست، زمین سخت واقعیت نیست و اگه چون نباشه دوباره پول و هزینه این کشور رو مصروف کار گزاف خواهد کرد. اینکه مثلا دست به اقداماتی بزنن مبنی بر اینکه در سوریه کنونی یه نوع بی‌ثباتی حاصل بشود تا هم دولت کنونی مستقر نشود، ناتوان باشد، هم ترکیه را اذیت و ایذا بکنن، این محتمل هستش. و اما اگر روزگاری سرشون به سنگ بخوره و بگن که آقا واقعیت تلخ رو باید پذیرفت، مثل طالبان که مثال زدم، با اون بخواین کنار بیاین، این راه طبیعتا راه ساده تری هستش، کم هزینه تر هستش، یه مقدار باید از پرستیژ خودشون صرف بکنن. همچنین که برای طالبان رو یه روز نیروهای شیطانی میدونستن، یه روز گفتن نیرو اصیل منطقه است، رهبران حاکمان محترم افغانستان از پرستیژ خودشون خرج کردن. من فکر میکنم در شرایط بحرانی که در داخل ایران هست، مسائل اقتصادی منظورمه، ضربه های منطقه‌ای که تهران دریافت کرده، خواهند رسید به این نکته دوم، یعنی اینکه بخواهند بروند بی‌ثباتی سازی بکنن در داخل افغانستان، در سوریه. این گرچه اهداف برخی هستن، اما فکر میکنم تهران به این طرف بخواهد برود. حالا البته با فاصله زمانی شاید 6 ماهه مثلا به اینجا برسن، ادبیاتشون رو تغییر بدن.
اما یه نکته هم در مورد صحبت آقای صدرزاده بگم. ببینید ترکیه با 3 هدف نه 2 هدف وارد این اقدام شد. اولا که اون پناهنده ها رو بفرسته به کشور خودشون. 3 میلیون پناهنده خیلی عدد بزرگیه. دوم این که بتوانه با کردهای در سوریه رو تحت کنترل قرار بده، بلکه از بینشون ببره. و سوم این که ترکیه دیده بود اسرائیل کریدوری رو تعریف کرده به نام کریدور داوود و این کریدور داوود قرار هستش که تمام مناطق کردنشین رو به همدیگه پیوند بده و هم راه تجاری هم تسلیحاتی ایجاد کنه. خب این طبیعتاً رو در رو قرار گرفتن با ترکیه است و ترکیه آمد کریدوری به نام کریدور توسعه رو تعریف کرده. این هستش که از کشورهای پولدار عربی خلیج فارس به بندر فاو در عراق و از بندر فاو به ترکیه یک رابطه تجاری برقرار بشه تا جانشین اون کریدور داوود بشود. حالا اینجا یه نکته‌ای هستش و اون نکته این هستش که اگر این نکته سوم که گفتم رو در نظر بگیریم، ما باید پیش بینی کنیم صحنه سوریه محل تقابل ترکیه و اسرائیل بشود. این رو بایستی از الان پیش بینی بکنیم که به هر حال این ترکیه که قدرت افزایی کرده برای خودش در منطقه، چه در بحث آذربایجان و ارمنستان، چه الان در بحث تحریر الشام، این ترکیه برای منطقه آرزوها در سین خود ضمن که امپراتوری داشتن، دیدیم که تمام این سرزمین عربی رو خاک خودشونه. آقای اردوغان رسما گفت اینا دمشق همه خاک ما بودن، یعنی نگاه توسعه ارضی داره. بنابراین در مقابل اسرائیلی که آقای اردوغان شخصا مواضعی رو گرفت علیه اردوغان، یعنی اینو مقایسه کنی با الهام علیوف که کلا سکوت داشت در مسئله غزه و کلا ساکت بود، اما آقای اردوغان نه به حرف در اومده بود. در شهرهای ترکیه راهپیمایی شدید علیه اسرائیل انجام می شده. یه چیزی آقای اردوغان هول میده به جلو که با اسرائیل روابط قبلی خودش رو نداشته باشه. بنابراین میخوام یه پیش بینی بکنم و اون اینکه محتملاً زمین سوریه بشه زمین تقابل ترکیه و اسرائیل و اگر این وجه شکل بگیره اون موقع بازی تهران رو باید نگاه کنیم. از این تقابل میخواد ماهی خودش رو بگیره و نوع دیگه بازی رو بخواد مدیریت بکنه. به هر حال شرایط بسیار پیچیده‌ای در برابر سوریه قرار گرفته و مواضع تهران هم تا الان روشن نبوده و پاشم رو زمین نبوده است. آقای علیزاده شاید مستقیما به این بحثمون ربط نداشته باشه، ولی با توجه به حرفایی که پیشتر زدید در مورد اینکه چقدر شکست در سوریه برای جمهوری اسلامی هزینه داره، داشتم فکر می‌کردم که واقعیتش اینه که بعد از 7 اکتبر و اقدام حماس بوده که وضعیت اینقدر ناگهان متحول شد. این حماس بوده که این وضعیت رو واسه جمهوری اسلامی درست کرده، نه؟ قطعاً اینطور بوده، ولی ببینید تو دنیا هر کسی میتونه بازی خودش رو بکنه. شما چرا بایستی به دفاع از او در آخرین خطبه‌ای که آقای خامنه‌ای خواند، در همون خطبه برگشت دوباره گفت عملیات 7 اکتبر عملیات درستی. ببینید یعنی 14 ماه گذشته، یعنی مثلا نصرالله کشته شده، یعنی حزب الله تضعیف شده، یعنی صفی‌الدین، اون چه که بر سر محور مقاومت آمده. شما صحنه رو دیدید، هزینه‌ای که دادید رو دیدید، باز میگید 7 اکتبر درست بوده. خب اگر 7 اکتبر اتفاق نمیفته، اگر شما همونجا میگفتید آقا این اقدام نادرسته، همون یا اصلا سکوت میکردید، میگفت آقا یه نفری اومده یه کاری کرده، سکوت میکردید، اینقدر هزینه پای شما تحمیل نمیشد. باز برگردیم به این که به اعتقاد من آقای خامنه‌ای پاش روی زمین سخت سیاست نیست، در هوا و در فضا داره فکر میکنه. آقای علیزاده ممنونم از پاسختون. منتها خواستم بگم آقای صدرزاده اشتباهی گفتم. آقای علیزاده، آقای صدرزاده شما این نکته رو اشاره کرده بودید. چقدر فکر میکنید که این اتفاقاتی که افتاد واقعا نتیجه حوادث بعد از 7 اکتبر؟ کاملا شما نگاه کنید سقوط دمشق کی بود؟ سقوط دمشق از روزی شروع شد که عملا اسرائیل و حزب الله آتش بس اعلام کردن، دیگر حزب اللهی وجود نداشت. یک روز قبلش پوتین اعلام کرده بود که من 4000 نیروهای ایرانی رو از سوریه خارج کردم و چون ترکیه و جیش الملحقین یعنی ارتش آزاد سوریه و تحریر الشام میدونستن که دفاع از شهرها
به عهده نیروهای سپاه پاسداران و حزب الله. ارتش سوریه اصلا اخلاق دفاع نداشت و همین علت هم میدونستن که تا این دو نیرو نباشن، یعنی حزب الله و پاسداران، اینها میتونن تمام شهرها رو بگیرن و خیلی هم سریع گرفتن. یک نفرم کشته نشد تا به اونجا رسیدن. تمام تانک ها هم گذاشتن دست شهرها. اینکه بدنه ارتش سوریه تسلیم شد ناشی از وضعی است که در درون خود ارتش سوریه بود و این محاسبه هم خیلی دقیق بود. ارتباط این که حزب الله هم به اصطلاح به اون وضع کشیده شد و حسن نصرالله ارتباط مستقیم با 7 اکتبر داشت، اصلا کل صحنه مال 7 اکتبر. یعنی ما یک خاورمیانه قبل از 7 اکتبر داریم و یک خاورمیانه بعد از 7 اکتبر خواهیم داشت و این حرف نتانیاهو هم باید خیلی خیلی جدی گرفت که میخواد یه خاورمیانه جدیدی بسازه. با حرف آقای علیزاده هم در مورد ترکیه و اسرائیل چندان موافق نیستم. این پیش بینی است که در حقیقت میتواند به وقوع بیفتد، نه، ولی ظاهراً اسرائیل و ترکیه در آذربایجان کار بسیار مشترک استراتژیک با هم دارن میکنن. هر دوتاشون هم علیه ایران دارن انجام میدن. پیروزی آذربایجان بر ارمنستان به کمک اسرائیل میسر نبود. شما تعداد کشتی‌های ترکی که برای اسرائیل به اصطلاح کالا میبرن نگاه کنید. 2 تا چیز رو باید از هم جدا بکنید: دنیای تبلیغات و دنیای واقعیات. در دنیای تبلیغات حق با آقای علیزاده است که اردوغان ظاهراً خودش رو طرفدار حماس میدونه، طرفدار خلق فلسطین میدونه برای رنج آنها و غیره. این تبلیغاتی است برای مصرف داخلی حزب عدالت و توسعه در درون ترکیه بدون هیچ گونه نتیجه عملی در سیاست خارجی. در سیاست خارجی توافق کامل با اسرائیل داره. فقط یک چیزی هست، یه اختلاف نظر با اسرائیل داره نسبت به حقوق فلسطینی ها که در این تفاوت نظر تقریبا با همه در جهان غرب، هم با وزیر امور خارجه آلمان هم نظره که نتانیاهو، این اختلاف بین شخص نتانیاهو و شخص اردوغان ربطی به رابطه تاریخی ترکیه و اسرائیل نداره. این رابطه ترکیه با اسرائیل جزء تصمیم ایجاد دولت ملت ترکیه است و ممنونم آقای علیزاده. ممنونم. دوست دارم بیشترین بحث رو ادامه بدیم ولی فرصت متاسفانه به پایان رسیده. بله. ممنونم از هر دو شما. حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن و علی صدرزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. رئیس جمهوری ترکیه گفته شبه نظامیان کرد در سوریه یا سلاح‌های خودشون رو زمین میذارن یا با همون سلاح‌ها دفن میشن. تهدید رجب طیب اردوغان در حالی که اخیراً دولت حاکم بر سوریه گفته گروه‌های مسلح مخالف در وزارت دفاع کشور ادغام میشن. از طرف دیگه مسعود بارزانی رهبر حزب دموکرات کردستان وساطت بین نیروهای دموکراتیک سوریه و شورای ملی کرد رو برای تشکیل یک هیئت مشترک آغاز کرده. قرار این هیئت با احمد الشهر رهبر گروه تحریر شام ملاقات کنه. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، گروه‌های کرد واقعا خیلی ابزاری برای چانه‌زنی الان در سوریه ندارن. اینطور نیست؟ از شمال ترکیه رو داریم که داره دائم اونها رو تهدید میکنه. در دولت مرکزی هم از اونها خواسته شده که سلاحشون رو تحویل بدن. کاملا درسته و حتی با گروه تحریر الشام هم، یا در واقع شاید درست دقیق نباشه بگیم تحریر الشام، بلکه دیگر گروه‌های مسلح اسلامگرای سوری که هم پیمان با تحریر الشام و ترکیه هستند، اونها در منبج در حال حاضر با نیروهای کرد درگیرند. اما نکته اینجاست که آقای اردوغان اگر که بخواد اونطور که تهدید کرده در سخنرانی امروزش، در موضع‌گیری‌های پیشینش، نیروهای شبه نظامی کرد رو بخواد از میان ببره در شرق سوریه و بخواد که به حکومت خودگردانی که تا حالا اونجا داشتن پایان بده، خودش هم میدونه که این خیلی عملی نیست، به دلیل اینکه ارتش ترکیه پیشتر هم بارها کوشیده بود که مناطقی رو در شمال سوریه خالی کنه از شبه نظامیان کرد، اما فقط به بخشی از اهدافش دست پیدا کرده بود. نکته دیگه همین هستش که آمریکا به شکل نظامی از کردهای سوریه پشتیبانی میکنه. بنابراین در عمل اتفاقی که میفته این هستش که
آقای اردوغان میدونه که اولا در سوریه نیاز داره که ثبات برقرار باشه در سوریه. به هیچ وجه به نفع آقای اردوغان و دیگر کشورهای دارای نفوذ در سوریه جدید نیست که این کشور بار دیگر صحنه جنگ داخلی بشه. ترکیه میخواد که از بازار بزرگ و پرسودی که سوریه براش ایجاد میکنه، از این همه در واقع فرصت هایی که در ساخت و ساز ترکیه پیش روشه، ببخشید ساخت و ساز سوریه پیش روشه، از این بهره ببره و این قبل از هر چیزی نیاز به این داره که وضعیت سوریه آرام باشه. بنابراین اگر بخواد که سر جنگ رو با کردها شروع کنه، میدونه که جنگ طولانی و فرسایشی خواهد بود و بیش از زیان برایش نخواهد داشت. در نتیجه اتفاقی که میفته اینه که به یک شکلی سعی میکنه که پروسه پذیرفته شدن دولت خودگردان کرد سوریه رو و یک نظام در واقع فدرال در سوریه رو تا اونجا که ممکنه به تأخیر بیاندازه. بنابراین الان که در سوریه می‌بینیم که نظم تازه حاکم شده، هدف این است که به زودی در اونجا مانند مثلا در افغانستان کنفرانس بن برگزار شد، در مورد سوریه هم یک کنفرانسی برگزار بشه، اونجا بشینن و تصمیم بگیرن که سوریه آینده قراره که چگونه اداره بشه، قانون اساسی بنویسن، انتخابات بشه. نمیتونن در این چنین نظم تازه‌ای که برای سوریه میچینند کردها رو نادیده بگیرن و کردها مستقرند مانند شمال عراق برای خودشون با نیروی سلاح یک منطقه خودگردانی دارند که اون رو نمیشه از دست اونها گرفت و در نتیجه آقای اردوغان در اون زمان باید بپذیره اینها رو. برای اینکه چنین اتفاقی که نیفته بهترین کار براش این هستش که کاری بکنه که فرایند این که چنین نشست‌های برگزار بشه، در واقع فرایند تأسیس سوریه جدید تا اونجا که ممکنه به تأخیر بیفته و یک وضعیت تعلیقی رو به شکل طولانی کنه. در حال حاضر به نظر میرسه که آمریکا هم تا حدی این اجازه رو به ترکیه بده. یعنی آمریکا از سوی نمیخواد، به خصوص آقای ترامپ اگر که بیاد همون سیاست‌های پیشینش رو با ترکیه دنبال کنه، از سوی نمیخواد ترکیه رو از دست بده و از سوی هم بهش شدیداً توصیه میشه که پشت کردها رو خالی نکنه. قدرت‌های دیگری هم هستن که نمیخوان که از کردها پشتشون خالی بشه. در نتیجه تا زمانی که این فرایند سیاسی حاصل بشه، آقای آمریکا یا آقای ترامپ اجازه میده که نیروهای همپیمان با ترکیه در یک درگیری‌هایی بتونن تا اونجا که ممکنه خاک بگیرن از کردها، تا اینکه دست آقای اردوغان در آینده‌ای که میخوان بشینن برای ترکیه نظم سیاسی تازه بشینن دست بالاتری داشته باشه، ولی بیش از این حد نخواهد بود. تا حدی فقط اجازه مانور میده که ترکیه بتونه خاک بیشتری تا اونجا که میتونه از کردها در سوریه بگیره. یه اشاره کوتاهی به آقای ترامپ کردید. به طور کلی آمریکایی‌ها و اقلیم کردستان در عراق چقدر میتونن نقش میانجی بازی کنن؟ اقلیم کردستان اساساً با همپیمانان همین شبه نظامیان کرد سوریه که PKK باشند علیه اونها با ترکیه همکاری کرده و میکنه و خیلی رابطه دوستانه میان حکومت آقای بارزانی و حکومت کردهای سوریه نیست و ترکیه در واقع تونسته کردستان عراق رو به نوعی به خودش از لحاظ سیاسی و اقتصادی وابسته بکنه و خیالش از بابت اونها راحت بشه. بنابراین خیلی ما نمیتونیم روی وزن اقلیم کردستان عراق روی کردهای سوریه حساب بکنیم. بیش از هر چیزی اینجا مسئله آمریکا مطرحه که تا چه اندازه پشت کردها بایسته، که به نظر من آمریکا پشت کردها رو رها نخواهد کرد و دولت‌های دیگر منطقه هم اگر ببینن که منافعشون در سوریه داره به نفع ترکیه مصادره میشه یا اینکه ترکیه حاضر نیست که سهمی برای اونها در اون سهمی که اینها میخوان در آینده سوریه براشون در نظر نگیره، احتمالاً اونها هم برن پشت کردها، مثلا بیشتر عربستان یاد کرد در این وسط، یا اونها هم بخوان یا روسیه حتی پشت کردها بایستن به عنوان اهرمی برای مهار کردن ترکیه. در حال اینکه ترکیه خیلی هم دست بالا رو در منطقه داشته باشه به نفع بقیه قدرت‌های منطقه‌ای و جهانی نیست. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. در ایران همزمان با افزایش فشارها برای اعمال قانون حجاب اجباری، سخنگوی کمیسیون فرهنگی مجلس با اشاره به این موضوع گفته دستگاه‌های دیگه نمیتونن برای مجلس تعیین تکلیف کنن.
همزمان بسیاری از دختران و زنان تصاویری از خودشون با پوشش اختیاری برای به چالش کشیدن این قانون در فضای مجازی منتشر کردند که با واکنش‌های زیادی همراه بوده. با اینکه در ایران عده‌ای در تلاشن با اجرای شدن قانون جدید مقاومت مدنی زنان و دختران با شدت بیشتری سرکوب بشه، بسیاری از کارشناسان اما بر ناتوانی حکومت در اعمال این قانون تاکید دارند. فروغ کنانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت. توماس خانم کنانی، مطمئنم این تصویرها رو دیدید. به نظر میسه که واقعا دیگه کنترل از دستشون خارج شده. خود پزشکیان که میگه که دنبال اجرای کردن این قانون نیست، در کوچه و خیابان هم که تصاویر رو میبینید در کنار تابلوهای ترویج و تبلیغ حجاب چه نوع عکس‌های منتشر میکنن. درود بر شما. من یادم آخرین تحلیل هایی که میدیدم حالا از خیلی از همکاران در مورد همین طرح به قول معروف عفاف و حجاب که منتشر شده بود، اون رو نوعی جنون دیکتاتوری میدونستن که نشون میداد جمهوری اسلامی که از هر نظر در آستانه فروپاشی قرار گرفته، از لحاظ اقتصادی با قیمت دلار و ارزی که اصلا غیر قابل باور بوده، با وضعیت بین‌المللی که می‌بینیم هر روز از روز پیش برای این کشور، در واقع برای این رژیم در این کشور ناپایدارتر میشه و در واقع اون هلال شیعی یا آرزوی اون هلال شیعی رو بهتره بگیم که مدت‌ها برای سرمایه‌گذاری‌های سیاسی و اقتصادی کرده بود، حالا در نهایت انگار که بایستی به گور ببره و مسائل و مشکلات دیگه‌ای که در نهایت داره باهاش دست و پنجه نرم می‌کنه. در این میانه به جای اینکه حداقل راه حلی پیدا کنه که کمی شرایط برای مردم داخل متفاوت باشه از اون چیزی که تا حالا بوده، به مثابه یک دیکتاتور توتالیتری که هیچ وقت نمیتونه عاقلانه فکر کنه، نمیتونه توانمند باشه و اصلا نمیتونه کلمه مدیریت رو حتی نزدیک بشه به معناش، چه برسه به اینکه معنا کنه، به جان مردم افتاده و داره سعی میکنه قانونی تصویب کنه که بیشتر به نظر میاد قطره آخری بر صبر، کاسه صبر مردم باشه علیه این حاکمیت. در نهایت اتفاقی که میفته وقتی یک چنین قانونی تصویب میشه بعد از یک جدال مؤثر که خودش ماحصل یک تقریبا جنبش انقلابی 2 ساله بوده، یعنی فضایی که هنوز هم میتونیم اعتراف کنیم که ملتهب، هنوز هم پس لرزه هاش به شدت وجود داره و هنوز هم جمهوری اسلامی نتونسته کمر راست کنه از اون و میبینید که همچنان هم هر از گاهی شواهدی بر این امر پیدا میکنیم و میبینیم. اما کاری که در نهایت صورت میگیره این است که این قانون رو تصویب میکنه با دولتی که سعی کرد بروی کار بیاره تا مقداری مشروعیت برای خودش بخره، حالا داره حتی اون دولت رو هم تحت یک فشار مضاعفی قرار میده و از همه مهمتر مقاومت مدنی که در برابر صورت میگیره. آقای فرزی ببینید، یک مقاومت مدنی برای مردمی که اون رو انجام میدن از چند جنبه بسیار مهمه. خود مردم ما بهتر از هر کسی میدونن که مقاومت‌های مدنی این چنینی یا اصطلاحاً آنچه تحت عنوان مبارزات خشونت پرهیز میشناسیم برانداز حکومت ممکنه به اون مفهوم نباشه، اما میدونن که در ضعیف کردن پایه‌ها و رسوندن ما در واقع به اون لحظه‌ای که فکر می‌کنیم حالا با یک انقلاب موثر میشه رژیم رو براندازی کرد، خیلی کمک می‌کنه. شما در نظر بگیرید در شرایطی که ما در ایران داریم، جامعه ما مبارزان کف خیابان هستن، یعنی می‌بینید در این کیس خاص بیشتر احتمالاً خانم‌ها قربانی خواهند بود اگر بخواد این قانون اجرایی بشه، هدفش هم خانم‌ها هستن. چیزی که به چشم من میاد اینطور هست که حفظ امنیت باید یک مسئله باشه که ما نباید فراموش کنیم. رژیم‌های توتالیتر هر چقدر هم که ضعیف باشن تا لحظه آخر دست از آزار مؤثر شهروندانی که مقاومت میکنن بر نمیدارن و این بحث بسیار مهمیه. بحث بسیار مهم دیگه که فکر میکنم باید بهش اشاره کنیم اینه که از این طریق شما یک تکثیر شجاعت انجام میدید. یعنی به قولی خیلی ها اینطور فکر میکنن بهتر از این هست که علیه حاکمیت هیچ رفتاری صورت نگیره و این تفکر درستیه. به قولی یک نگاه ممکنه ما رو در نهایت برسونه به یک انقلاب مؤثر، اما به مثابه همون قطع کردن دست و پای اختاپوسی هست که باید در نهایت به سرش برسه. میتونه در پلتفرم‌های اجتماعی مثل سوشال مدیاها منتشر بشه، در واقع اون تکثیر شجاعتی هست که بارها بهش اشاره شده، میتونه توجه جهانی رو جذب کنه، خودش بسیار مسئله مهمی هست که باید بهش دقت کنیم. ولی در کنار اون باید در نظر بگیریم ما مواردی در تاریخ داریم که در نهایت موفق شدند از این طریق واقعا به جایی برسه، یعنی واقعا موفق شدند که یک حکومتی رو اونقدر تضعیف کنه. حالا چه بخوایم از انقلاب استقلال هند، حالا جنبش بهتر اسمش رو بگذاریم، صحبت کنیم، تا چه مبارزه با رژیم آپارتاید در آفریقای جنوبی، به هر حال نشون دادن، این تاریخ به ما نشون داده که چطور اینها موفق شدن یک تأثیری بگذارن. من فکر می‌کنم البته در مورد کیس ایران به خاطر که ما تعیین نمی‌کنیم چه اتفاقی میفته در رفتن
جمهوری اسلامی، نه به این مفهوم که ما تعیین کننده نیستیم، به این مفهوم که میزان خشونتی که از طرف حاکمیت اعمال میشه به مبارزین در نهایت به ما میگه که میزان در واقع رفتار تکانه‌ای مردم در این جریان انقلابی به چه سمتی باید پیش بره. اما من حدس میزنم که ما در کنار اینها، در کنار ضعیف کردن پایه‌های حکومت، در نهایت به این نقطه میرسیم که به این نتیجه برسیم براندازی به هر حال به روش‌های متفاوت از روش‌های خشونت پرهیز، حالا خشونت پرهیز کلمه درست نیست، شاید بهتر بگم مقاومت‌های مدنی احتیاج داره، یعنی دیگه وارد فاز خیابانی شدن و به صورت اعتصابات و اعتراضات شاید مرحله نهایی باشه. اما اینها پایه‌های بسیار قوی برای رسیدن به اون مرحله میتونه باشه. خب فکر می‌کنم هدف مردم هم در نهایت همین هست در مبارزه با رژیم ایران. ممنونم از شما. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت با ما. در آمریکا بانک 4 سال پیش 10 شرکت حمله به ساختمان کنگره این کشور رو محکوم کردند و متعهد شدن از حمایت کسانی که نتایج انتخابات ریاست جمهوری 2020 رو به چالش میکشن خودداری میکنن. حالا اما بسیاری از این شرکت‌ها برای تامین مالی مراسم تحلیف دونالد ترامپ صف کشیدند و با هم رقابت دارند. وال استریت ژورنال در گزارشی دست کم نام 11 شرکت رو نوشته که بعد از تهدیدهای قبلی حالا از مراسم تحلیف ترامپ حمایت میکنند. شرکت‌های خودروسازی فورد و تویوتا، شرکت نرم افزاری اینتویت و انجمن تولید کنندگان داروی آمریکا هر کدام $1 میلیون به مراسم اهدا کردند. بانک‌هایی از جمله گلدمن ساکس و بانک آف امریکا و جنرال موتورز هم از جمله شرکت‌های حامی این مراسم هستند. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایروان کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای گوهرزاد، چه شده تمام این شرکت‌هایی که خیلی مواضع مخالف آقای ترامپ گرفتن حالا هر کدوم حدود $1 میلیون دارن به مراسم تحلیفش کمک میکنن؟ درود من بر شما و بینندگانتون در سراسر گیتی. ببینید اینا شرکت‌های سرمایه‌گذاری و سرمایه‌داری هستن. حتی اگر در پیشینه اینها نگاه بکنیم، بسیاری از این شرکت‌ها در زمان آقای اوباما کمک کردند، در زمان آقای بایدن کمک کردند، در زمان ترامپ در دور نخستش هم این کمک رو کردن. یعنی این شرکت‌هایی هستن که به منافع خودشون نگاه میکنن، نه به اون چیزی که در کشور آمریکا داره پیش میره. برای همین هم هست حضور آقای ایلان ماسک تحریک میکنه شماری رو که پیشی بگیرن از یکدیگر و برن در صف کمک کنندگان قرار بگیرن. بنابر برآوردها این دور از ریاست جمهوری آقای ترامپ بیشتر کمک جذب خواهد کرد برای این دوره مراسم سوگند یاد کردنش که در حدود $107 میلیون براش پیش بینی کردن. شما به شرکت‌ها اشاره کردین، هر کدوم از این شرکت‌ها نقشی دارن. یعنی وقتی شما به شرکت تویوتا اشاره می‌کنین می‌بینید یا فورد، اینا در برابر یکدیگر در آینده‌ای دارن فکر می‌کنن که اتومبیل‌های برقی و الکترونیکی می‌خواد به بازار بیاد، کی با چه کسی در رقابت هست و همه اینها تاثیرگذاره. شما به شرکت داروسازی اشاره کردید. این شرکت‌های داروسازی در اندیشه این هستن اگر نمیتوان جلوی رابرت کندی جونیور رو گرفت برای اینکه به ریاست بحث بهداشت دارو برسه، خب حالا باید بریم یه نوعی سر میز بنشینیم. آمریکایی‌ها مثال همیشگی رو دارن که میگن اگر دور میز نیستی پس جزو منیو هستی. بله، قبول دارید که یه مقدارم رویکردها واقعا در مقابل آقای ترامپ به نظر میرسه که تغییر کرده؟ یعنی اون تصویر هیولای ضد دموکراسی که مثلا چند سال پیش از او تصویر میشد به نظر میرسه تا اندازه زیادی کم شده الان، اینطور نیست؟ ببینید آقای فرزاد عزیز، مسئله این استش که دموکراسی آمریکا یه شکل مشخصی در 250 سال گذشته داشته. رئیس جمهورها میآیند و میروند، احزاب قدرت میگیرند و میروند، ولی این شکلها باقی میمونه. اون چیزی که شما میفرمایید درسته، آقای ترامپ به یه نوعی میخواد از خودش چهره دیگه‌ای هم بیافرینه، یا بهتر است بگوییم که آقای ترامپ از نظر تفکر اگر به حزب جمهوری خواه نزدیک نمیشد، در همون سال 2016 دموکرات‌ها جذبش کرده بودن، نزدیک بود به اینها. او یک بازرگان خیلی
قوی و مقتدره که همه چیز رو برای خودش میخواد پیمان ناتو باشه، میخواد در آمریکا باشه. تغییراتی که در فکرش میاد برای این است که چگونه خودش رو در جامعه نشون بده. کاملا درست میفرمایید، میتونه تغییرات اینطوری هم باشه، ولی واقعیت اینه که این تغییرات رو نخواهند پذیرفت. اونهایی که پیرامون آقای ترامپ هستن، اونهایی که نقش اساسی در موتور سیاست خارجی، موتور سیاست داخلی و این نوع مسائل رو در دستشون دارن، اونها نخواهند گذاشت که ایشون اون گونه‌ای که تصور میکنه و خیال میکنه به مردم نزدیکتر باشه و سیاستاش رو عوض کنه. شما سخنرانی‌های آقای ترامپ رو که نگاه میکنید دیگه اون سخنرانی‌های عجیب و غریب رو نمیکنه، بیشتر تصمیم داره که اگر از روی تلپرامپتر نمیخونه دست کم حرفایی نزنه که ناگزیر بشه جواب بده. قبول داره که تا اندازه زیادی، ولی به نظر میرسه که در مقایسه با دور اول زمامداری آقای ترامپ که این ماشین شرکت‌های بزرگ آمریکایی، ماشین رسانه‌های جریان هستی تا اندازه زیادی در تخاصم مستقیم با آقای ترامپ بودن، الان به نظر میرسه که حداقل شاید بخشش به خاطر این چالش‌هایی که در 4 سال گذشته در دوره زمامداری بایدن بوده حاضرن که یک فرصتی به او بدن، چون میبینن که یک اقبال عمومی داره، رأی بالایی هم به دست آورده. حتی میبینیم کسانی مثلا مجریان برنامه مورنینگ جوی MSNBC که خب رویکرد خیلی منفی نسبت به آقای ترامپ داشتن میرن سراغ او. بعضی از شرکت‌ها مثل شرکت متا که آقای زاکربرگ بالاخره رویکردی ضد ترامپی کم و بیش داشته در دور قبلی، حالا داره به کارزارش کمک میکنه. چقدر فکر میکنید که این تصور وجود داره در شرکت‌های بزرگ آمریکایی که اتفاقاً شاید دوران زمامداری آقای ترامپ در دور دوم یک خون جدیدی بیاره در رگ‌های اقتصاد آمریکا؟ دست کم این هستش که این شرکت ها میاندیشن که میتونن نقشی داشته باشن در این تغییرات و مسئله مهم این است که این شرکت ها به آینده خودشون نگاه میکنن و به ویژه این که تصمیم های سیاسی که داره گرفته میشه در زمینه تعرفه ورود اتومبیل یا چیزهای دیگه، این تعرفه ها کمک میکنه. به این ترتیب اگر گفته میشه یه تعرفه میخوایم برای مکزیک بذاریم یا برای چین بذاریم یا برای پاناما، دیرو آقای ترامپ میگه که میخوایم حمل و نقل و تمام این شرکت ها آدم هایی دارن که برنامه های سیاست کلی خودشون رو در درون آمریکا و مسئله جهانی تبیین میکنن و برنامه ریزی استراتژیک دارن. این که آقای ترامپ این دوره اصلا تفاوت زیادی داره با دوره نخستش طبیعیه. یک، اون تجربه ریاست جمهوری که فقط ریاست جمهوری شعار دادن و قدرت بخشیدن به خود نیست رو باور داره. دیگر اینکه اجازه میده که این پیرامونیان بیان در قدرت قرار بگیرن، اونها هستن که کشور رو اداره خواهند کرد و آقای ترامپ نقش رئیس جمهور رو خواهد داشت و فقط ماشین امضا خواهد بود. تا جایی که میتونه تلاش داره که خودش خلاف نکنه، برای اینکه باید بازگو کننده و برگردان این باشه در آینده که چرا این اتفاق افتاد. فراموش نکنیم هر رئیس جمهوری برای خودش به قول این فرنگی‌ها یک لگاسی قائل هست و برای معاون خودش هم احتمال پیروز شدن و انتخاب شدن. اینجاست که آقای ترامپ دست و بالش به اندازه کافی هم باز هست، هم در بحثی از مسائل بسته هست، نمیتونه هر حرفی رو به زبون بیاره. ولی مسئله این است که اقتصاد آمریکا خواهد رفت جلو و اقتصاد آمریکا بسته این که چه کسی سیاستمدار هست و چه کسی در کاخ سفید هست این هستش که به وسیله شرکت‌های بزرگ، بانکدارها و شرکت‌های بیمه و شرکت‌های تولید اتومبیل و فروش دارو و اینها میتونه معنادار باشه. بسیاری از اینها این روزها بحثشون این است که چه کسی پذیرفته خواهد شد که در کابینه باشه یا نباشه. آیا اینها افرادی هستن که میان برای کابینه ولی سنا ردشون میکنه، یا ترامپ با خیال راحت کسی دیگه ای رو جاشون میذاره، یا پذیرفته میشن و باید موضوع رو عوض کنن؟ ممنونم. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا. و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید. اگر کریسمس یا هانوکا رو جشن میگیرید بهتون تبریک میگم. تا برنامه بعدی، بدرود.